لطفاً بشینید. این دوستم ترلانه، تعریفشو کردم. سلام علیکم. و علیکم السلام. راضیه در مورد مشکلتون بهم گفت؟ آشنای خیلی زیادی داره، آدمای بزرگی رو میشناسه. گرفتن بچه که مشکلی نیست، کار 2 دقیقه است. ولی من براتون یه توصیه مهم دارم. بله میشنوم. ببینید با بچه ها درگیر نشید. بذارین باباشون مواظبش باشه تا عقلش سر جاش بیاد. عقلش که سر جاش نمیاد. 2 تا پرستار براش گرفته. کسی هم خونه نباشه خواهرش پیش بچه ها میان. برای اون هیچ مشکلی نداره. باشه، خودتون بهتر میدونید. فقط میخواستم بگم اگه بچه رو بگیرین اون فوراً میره یه زن دیگه میگیره. برای مردا که این کارا مشکلی نیست. راستش در آینده بچه ها براتون دردسر میشه. منظورم اینه. با بلاهایی که من سرشو بردم دیگه از سایه زنم میترسه. حالا میبینین همه عمرش مجرد میمونه. کسی مثل منو نمیتونه پیدا کنه. خودشو یه عاشق نشون میده و عاشق و معشوقه هیچ وقت فراموش نمیکنه. दो किनारे मैं और तू, दो किनारे मैं और तू, कैसे मिले कैसे जुड़े हम दोनों के अलग रास्ते कैसे मिले कैसे मुड़े दर्द सह न पाएगा पिया दिल मोम का है दिया, दर्द सह न पाएगा पिया दिल मोम का है दिया, जैसे रात रोशनी से है जुदा जुदा. دارم بهت میگم از اون بازیگر دلنواز خیلی قشنگ‌تره. یعنی بدجنسی؟ خودت هم خوب میدونی هیچ وقت دختری قشنگتر از من تو زندگیت ندیدی. واقعا؟ ندیدم. هر کسی که منو میبینه همینو بهم میگه. जैसे बरसों से कोई रूठा हुआ, वैसे तुम वैसे हम